Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala ve ba'd. امروز ما درباره موضوع گفتگو میکنم انشاءالله. الدعاء يدفع المكروه. دعا مکروهات، مصائب، مشکلات، پریشانی ها را دور میکند و دفع میکند. و چقدر آیات و احادیث رسول علیه السلام یا ادعیه‌ای که در قرآن کریم و در احادیث پیامبر علیه السلام وارد شده، همه از اینها دعاهای قرآنی و دعای حدیث همه و همه قدرتمند، طاقتور، مؤثر، مقبول و مبارک است در نزد پروردگار. تأثیرش به اذن الله و برکتش هم به اذن الله سبحانه و تعالی است. و در این ارتباط امروز ما یک حدیثی را امام النسائی رحمه الله در کتاب خود عمل اللیل و عمل اليوم واللیله کتاب دارد، در او نقل کرده و همچنین در سنن کبرا هم نقل کرده و امام بزار هم در مسند خود نقل کرده و حاکم نیسابوری هم در مستدرک علی صحیحین نقل کرده و گفته یه علی شرط شیخین است، یعنی شرط بخاری و مسلم معنا صحیح است. و همچنین شیخ البانی رحمه الله حدیث حکم داده بالایش که صحیح است. بعد از مختصر یه حدیث نمبر 570 است. در حدیث انس رضی الله تعالی عنه از پیامبر گرامی اسلام علیه السلام نقل میکند، فرمود پیامبر علیه السلام برای دخترشان فاطمه رضی الله تعالی عنها، فاطمه را میشناسین که از دخترهای پیامبر علیه السلام که 4 دختر داشتند، زینب، رقیه، ام کلثوم و فاطمه رضی الله عنهن. و آخرین دخترشان که وفات کرد و فاطمه است رضی الله عنها، بعد از وفات پیامبر علیه السلام 6 ماه بعد وفات کرد. و درباره فاطمه رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه و سلم در حیات طیبه ایشان بشارت جنت داده بود و فرموده بودند فاطمه سیدت نساء اهل الجنه. فاطمه سردار زنهای بهشتی است. زنهای بهشتی را سردارش فاطمه رضی الله تعالی عنها است. برای فاطمه رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود ما یمنعوکی، چی مانی است یا چی چیز تو را منع میکند ان تسمعی ما اوصیکی به، که تو بشنوی چیزی را که ما برایت وصیت میکنم. و او چیست که ان تقول بگوی، چی بگوی؟ اذا اصبحت و اذا امسیت، وقتی که در صبح داخل میشوی یا اینکه وقتی که شام میشود تو بگوی دعا را. و او دعا چیست؟ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، ای ذات زنده و قائم و مدبر و تدبیر کننده امورش، قائم بر تمام امورش، برحمتک استغیث، با رحمت تو ما یاری و همکاری و تعاون و مدد میخواهم. و در اینجا ما میبینیم پیامبر علیه السلام برای یاری و همکاری الله سبحانه و تعالی اسماء گرامی و اسماء حسنا را که عبارت از حی و قیوم است، مثل الرحمن و الرحیم، ایرا وسیله گردانده و ذریعه است که با اسماء مبارک و اسماء حسنای خود ما به ذریعه رحمت تو طالب مددگار تو هستیم و از تو مدد میخواهیم و ما مدد از تو میخواهیم. از اینجا یک جمله ما میخوام اضافه بکنم
ما مدد از الله میخواهیم. قسمی که ما در نماز خود میخوانیم در سوره فاتحه، در هر نماز، در هر رکعتی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، خاص تو را عبادت میکنیم و خاص از تو مدد و استعانت میخواهیم. و در اینجا هم که استغیث، استغاثه و استعانه یکی معنا دارد، به معنای مدد و همکاری و یاری. ما از تو یاری میخواهم. و وسیله چیست؟ ذریعه چیست؟ ذریعه اسماء حسنا، با برکت اسماء حسنای تو. ما اسماء حسنای تو را که عبارت از حی و قیوم است وسیله و ذریعه میگردانیم که تو ما را مدد بکنی و ما مدد تو را میخواهیم. از این خاطر ما بخاطر که مطلوب خدا حاصل بکنیم یا مصائب از خود دور بکنیم دعا میکنیم از الله سبحانه و تعالی. در وقت هر مشکلی که مشکل مطلوبی باشد یا مشکل مدفوعی که ما را دفع میکنیم، در اون صورت ما مدد از کی میخواهیم؟ از الله سبحانه و تعالی. ضروری است که ما باید پیش از خواستن مدد از الله سبحانه و تعالی یا همکاری از الله متعال باید ما وسیله و ذریعه پیش بکنیم. عبادات خدا، طاعات خدا، نماز و روزه خدا و دیگر ذکر اذکار خدا، صدقات و خیرات خدا، یا قسمی که در اینجا اسماء حسنا یا صفات اولای پروردگار متعال ما ذریعه میگردانیم، وسیله قرار میدیم که با برکت یا عبادت یا برکت یه اسماء حسنا دعای ما را قبول بکن که مطلوب ما را حاصل بساز. یا این مکروه و مصائب یا مشکلی که ما داریم اینا تو از ما دور بکن. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، ای ذات زنده و قیوم مدبر قائم به تدبیر امور خود، استغیث برحمتک استغیث، با رحمت تو ما مدد میخواهیم. اصلح لی شانی کله، تمام احوال ما را تو درست فرما یا درست بکن. تمام احوال ما را، احوال شخصی ما، احوال اجتماعی ما، احوال دینی ما، احوال دنیایی ما، احوال معنوی ما و احوال ظاهری یا فیزیکی ما، اینا تو اسلام درست بکن. ما در درستگی احوال خود، شان خود، ما محتاج پروردگار متعال هستیم. تنها او ذاتی که مرا یاری میکند، همکاری میکند و حال مرا درست میکند. تا زمانی که توفیق پروردگار متعال شامل حال هر کس نباشد، حال از درست نمیشود. از این خاطر کمی و کوتاهی یا تقصیراتی که ما میبینیم در خود یا در کسی دیگری، سببش است که الله سبحانه و تعالی با ما توفیق نداده که ما حال خود اصلاح بکنیم. از این خاطر ما دعا میکنیم کمی و کوتاهی، تقصیر و عیوب و کمی را که ما داریم مرا الله سبحانه و تعالی درست بکند، ایرا کمی را پورا بکند و اصلاح بکند. ولا تکلنی الى نفسی طرفت عین، یا الله مرا یک لمحه هم به سپرد نفس ما نکن، که ما را به نفس ما حواله نکن، تاکه ما را بیار و مددگار بگذاری. ما بغیر بیار و مددگار زندگی ما ناممکن و مستحیل است. ما نمیتوانیم زندگی خدا بدون یاری و همکاری تو پیش ببریم. از خاطر از الله متعال دعا میکنیم که الله متعال ما را یاری و همکاری بکند و مشکلات ما را دور بکند و مطالب و مقاصدی که ما داریم برای ما حاصل بکند و برای تمام مسلمان ها مطالبشان حاصل بکند، حاصل شود مطالبشان و مشکلاتشان دور شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.